صبر کن، تو داری چی کار میکنی؟ تو کی هستی؟ لارا! لارا! بله آقای حلمی. آره خودمم. چند دقیقه پیش به خاطر مادرم زنگ زدم، جواب ندیدین. خوش اومدین آقا لونس. مادرت خوب میشه، فقط باید یکم استراحت کنه. ولی به نظر میاد چیزی ازم مخفی میکنین. اینطور نیست. چطور ممکنه؟ فقط یکم استرس داره. همین که داروهاشو بخوره حالش کاملا خوب میشه. لازم نیست نگران چیزی باشین، چیز خاصی نیست. خیلی ممنون. روزتون بخیر. دست درد نکنه آبجی های سلمیزو خیلی خوب چیدی. من که حسابی گرسنمه. نوش جونت بهادر، کافیه همیشه اینطوری اشتها داشته باشی. مامان چرا اومدیم پایین؟ گفتم غذاتون رو بیارم بالا. من خوبم پسرم، وقتی اینجایی خوبم. آی خیلی وقت با هم غذا نخوردیم پسرم. اگه تو نبودی نمیتونستم بیام پایین. خب بگو ببینم این مدت کجا بودی؟ از آخرین باری که دیدمت خیلی میگذره. فکر کردم رفته بودی فرانسه. ببینم اونجا بهت خوش گذشت؟ آره رفته بودم پاریس. که اینطور. فکر کنم تونستی یکم از اون حالا هوا بیای بیرون. میشه بگین فرانسه چه جور جاییه؟ واقعا خیلی قشنگه. بستگی داره چطوری بهش نگاه کنی. ممنون آبجی اسل. نوش جونت. خب میخوای تا کی اینجا باشی ها؟ این چه سوالیه که میپرسی هولیا؟ اینجا خونه خودشه، تا هر موقعی که بخواد میتونه بمونه. من واقعا منظور بدی نداشتم، قطعا که همینطوره. فقط خواستم بدونم چون یه سری برنامه ها داشتم. میدونین که این اواخر شاهد اتفاقات خوبی نبودیم، بهتره یکم خوش بگذرونیم. اول باید حال مامانم خوب بشه. باید منو ببخشین، میخوام یکم قدم بزنم. ولی تو که چیزی نخوردی. اشتها ندارم، شما غذاتونو بخورین. نوش جون. نباید اینو از دست میداد. خیلی خوشمزه است. منتظر کسی هستی عزیزم؟ ببینم این آخه به تو چه ربطی داره؟ چرا دست از سرم بر نمیداری؟ خدایا. ها الانه که همه چی معلوم میشه. یعنی کی میتونه باشه؟ بیا تو. با آقای حلمی صحبت کردم. گفت باید داروهات مرتب بخوری و استراحت کنی. خیلی لطف داره، همش به فکرمه. راستش چند وقت پیش حالم خوب نبود، ولی الان بهترم. گفته از هر نوع هیجان و استرس باید دور بمونم. ها راستی خطر سکتم وجود داره. باید منو ببخشین که مزاحم شدم. دکتر اومده. جدی میگی؟ بگین بیاد تو. بهش بگو بیاد تو، نباید منتظر بمونه. چشم. بفرمایید داخل.
بفرمایین بشینین اونجا. هولیا، این آقا دیگه کیه؟ خب معلومه دکتره، متخصص قلبه، توی کارشونم خیلی وارده. خوبه، ولی ما دکتر خانوادگی داریم، نیازی نبود که بگی. ولی بازم ممنونم که به فکرمی دخترم. خوش اومدین آقا دکتر. خیلی ممنون. این حرفا چیه مامان جون؟ شما حالتون خوب نیست، باید خیلی مراقبتون باشیم. با خودم گفتم اگه زود به زود معاینه بشین ضرری که نداره. به خاطر همین از دکتر محمد خواستم تا بیان و یه سری به شما بزنن. میدونین که همه نگرانیم. بفرمایین شما میتونین کارتون رو شروع کنین. نه نمیخوام معاینه بشم. نمیفهمم این کارا برای چیه. من خوبم. مامان بذارین دکتر کارشونو بکنن. دکتر باید یه چیزی رو یادآوری کنم. این چه خطر سکته قلبی وجود داره. اگه اجازه بدین کارمو شروع کنم. البته بفرمایید. خیلی خوب باشه. دیدی تموم شد مامان جون. سلامتی شما برای ما خیلی مهمه. من دیگه کارم تمومه. خیلی ممنونم دکتر. خیلی بد شد خانم، بالاخره فهمیدن که همه چی دروغ بوده. حال مامانم چطوره دکتر؟ اگه بخوایم رو راست باشیم اینطور که معلومه حالشون خوبه، فقط یکم فشارشون اومده پایین. گفتین خطر سکته قلبی وجود داره، درسته؟ باید بگم برای این دسته از مریضایی که خطر سکته قلبی تهدیدشون میکنه همچین داروهایی تجویز نمیشه. این یعنی چی؟ من که متوجه نشدم، میشه بیشتر توضیح بدی؟ خب یعنی کسی که همچین مشکلی داشته باشه مصرف این داروها براش خطرناکه، حتی ممکنه منجر به خونریزی مغزی بشه. ولی هنوزم نمیفهمم که چرا خانم اولای داره از این داروها استفاده میکنه. فکر میکنم من بدونم دلیل این کار چیه. بازم ممنونم. خواهش میکنم. آیسل، آقا محمد تو دم در بدرقه کن. بفرمایین آقا محمد. خب فعلا با به اجازهتون. سلامت. خب دیگه از این به بعد نباید اجازه بدیم از اون داروها مصرف کنه. سر در نمیارم، واقعا خیلی عجیبه. میگم نکنه به خاطر اینکه برگردی خونه داشته نقش بازی میکرده ها؟ ولی خب حق داشته، چاره ای نداشته دیگه، خیلی دلش واسه تنگ شده بود.